دیدم سر بمب خدا پریرا برتن کرده پیرهن زریرا جلو بلدارا و کلکش ولو از دور نشان داد انگشتری را گفتم برو آش کباب میکنی و بس کنی نگاهی سرسری را گفت بچه نیستی رموز فهم چرا نمیدانی رموز دل بری را سر با پیرداری میکنه میکنه بار بار اشاره به من نگاه گرم عاشقانه به من میگم سر بام تجلونته جرم شق قصه و افسانه به من دارم بسیار ترس از لمسایه ها میخونه به خنده ترانه به من میگم برو که رسوا میشوه بهش و میگوید دیوانه به من دخترک از دوری هاری میکنه دخترک از دوری هاری میکنه دخترک از دوری هاری میکنه بر سر با پیرداری میکنه قرشک گوی لبک میزنه شیرین شیرین دخترک گپ میزنه با دو چشم سیاه زخمانند خود به طرف من چشمک میزنه صدای کس تا بالا میمونه یگان چک چک یگان قرصک میزنه چی عجب مستانه شوخکی است سوی خانه ما سنگک میزنه